سلام دوستان، به چنل فراز اسکیلز خوش اومدید. این پادکست از طرف تیم تولید محتوای پژوهشی آموزشی فرازاندیشان حکیم تهیه و تولید شده تا با هم رشد کنیم، یاد بگیریم و به بهترین نسخه خودمون برسیم. امروز میخوایم درباره چیزی حرف بزنیم که هممون بهش نیاز داریم: امید به آینده. قراره ببینیم چطور میتونیم باور داشته باشیم، قدم برداریم و زندگی بسازیم که پر از انرژی و انگیزه و موفقیت باشه. تو این پادکست با هم یاد میگیریم چطور موانع رو پشت سر بذاریم، ترس ها رو کم رنگ کنیم و با امید و انگیزه فردایی روشن‌تر بسازیم. آماده باشید که هم مسیر رشد خودمون رو بهتر بشناسیم و هم یاد بگیریم چطور هر روز یک قدم به سمت آینده‌ای بهتر برداریم. راستش زندگی پر از بالا و پایین ها و روزهای سخته، ولی چیزی که ما رو جلو نگه میداره همون امیده. امیدوار بودن یعنی باور داشتن به این که فردا میتونه بهتر باشه، حتی وقتی امروز سخت‌ترین روز زندگیته. شاید با خودتون بگین خب امید که خوبه ولی آینده که معلوم نیست، و دقیقاً همینه که جذابش میکنه. آینده یک صفحه سفیده، یک جاده طولانی که هنوز نمیدونی چه چیزهایی جلوته، ولی میتونه پر از فرصتها و تجربه های تازه باشه. و نکته اینجاست، وقتی امید داشته باشی حتی همین جاده نامعلوم هم شروع میکنه به روشن شدن. خیلی وقتا ما درگیر مشکلات امروزیم و فراموش میکنیم که فردا یک فرصت جدیده. یه روز تازه، یه شروع دوباره، یک صفحه سفید که میتونیم با هر چیزی که دوست داریم پرش کنیم. همین تصویرسازی آینده، همین فکر کردن به فردا خودش یه قدرته. وقتی میبینی که فردا میتونه چیزهای بهتری داشته باشیم، حتی سختی امروز هم سبکتر میشه. امید یعنی باور داشتن به این که تلاش‌ها و قدم‌های کوچیک ما معنی پیدا میکنن، حتی وقتی که اونا رو نمیبینیم. وقتی یه قدم کوچیک برمیداری، حتی یک کار ساده مثل خوندن یک صفحه کتاب، یک قدم زدن کوتاه یا حتی یک لبخند زدن به یک دوست، داری مسیر آیندت رو شکل میدی. شاید الان نتیجهش رو نبینی، ولی فردا این قدم ها تبدیل میشن به یک مسیر روشن. یه داستان کوتاه برات تعریف کنم. یه نفر همیشه فکر میکرد هیچ شانسی نداره، همه چیز خراب بود و دنیای اطرافش سنگین. ولی یه روز تصمیم گرفت هر روز یک قدم کوچیک برداره، حتی خیلی ساده. یه روز یک صفحه کتاب خوند، یه روز یک دوست جدید پیدا کرد، یه روز فقط نفس عمیق کشید و یک لبخند زد. کم کم دید که زندگی داره تغییر میکنه. مشکلات هنوز هستن ولی اون مسیرش روشن‌تر شده. همه چیز از امید شروع شد و با قدم‌های کوچیک ساخته شد. و اینجاست که آینده و امید با هم ترکیب میشن. آینده چیزیه که ما هنوز ندیدیم اما میتونیم تصورش کنیم و با هر حرکت کوچیک بسازیمش. امید یعنی باور داشتن به این تصویر، حتی وقتی خیلی دور به نظر میرسه. وقتی میبینی میتونی یه روز جدید بسازی، یه فرصت تازه، یک تجربه نو، اونجاست که امید بهت انرژی میده. همه ما یه روزایی داریم که فکر میکنیم همه چیز علیهمونه، ولی بدون که امید همون چیزیه که ما رو نگه میداره. وقتی باور داشته باشی که فردا میتونه بهتر باشه، حتی وقتی که نمیبینیش، شروع میکنی به حرکت کردن. و حرکت کردن یعنی ساختن آینده قدم به قدم. پس همین الان یک نفس عمیق بکش، یه تصویر کوچیک از آینده‌ای که دوستش داری تو ذهنت بساز. تصور کن که چه کارهایی کردی، چه آدم‌هایی کنارتن، چه تجربه هایی داری و بعد به خودت بگو من میتونم قدم هامو نزدیکتر کنم. چون
آینده واقعی همون جایی که همه امیدها و تلاشها معنی پیدا میکنن و همین فکر کردن به آینده و داشتن امید خودش یه جور زندگی کردنه، یک راه برای اینکه امروزمون ارزشمندتر باشه و فردا واقعا روشن‌تر. یادتون باشه آینده ممکنه هیچ وقت دقیقاً همونی که تصور میکنیم نباشه، ولی همین نامعلومی و فرصت‌های باز جایی که امید شکوفا میشه. هر قدم کوچیک، هر انتخاب ساده، هر حرکت به سمت یادگیری و رشد مثل یک تیر نوریه که مسیر آینده‌مون رو روشن‌تر میکنه. پس هر جا که هستین، هر روز، هر قدمی که برمی‌دارین یادتون باشه آینده پر از فرصت‌ها و امید بهش باعث میشه نه فقط انتظارش رو داشته باشیم بلکه فعالانه بسازیمش. چرا امید مهمه؟ امید فقط یک حس خوشایند نیست، یک نیروی محرک است. وقتی امید داریم، حتی وقتی مشکلات زیاد هستن، انگیزه داریم که دنبال راه حل بگردیم و حرکت کنیم. امید باعث میشه ذهنمون باز بمونه و خلاقیت و انرژی لازم برای تصمیم گیری و اقدام رو پیدا کنیم. بدون امید آدم ها معمولاً گیر میکنن و فقط به مشکلات فکر میکنن، وقتی امید باعث میشه حتی توی سخت‌ترین شرایط یه مسیر روشن ببینیم. چطور امید رو توی زندگی روزمره حفظ کنیم؟ کارهای ساده و ملموس میتونن امید رو زنده نگه دارن، مثل روزانه نوشتن چه چیز خوبی که اتفاق افتاده، انجام یک کار کوچیک برای خودمون یا دیگران، وقت گذروندن با آدم‌هایی که انرژی مثبت دارن، مرور کارهای مثبت روزانه در انتهای شب، توجه به پیشرفت‌های کوچیک خودمون، نه فقط اون نتیجه نهایی. نکته مهمش اینه که حفظ امید یک تمرین با انجام کارهای کوچک و مداوم. اینجوری ذهن عادت میکنه که مثبت فکر کنه و آینده رو پر از فرصت ببینه. امیدوارم که تا اینجای پادکست خسته نشده باشی. یه نفس عمیق بکش. تو این قسمت از پادکست میخوام نقش شکست و سختی رو در شکل گیری امید برات تعریف کنم. امید یعنی قبول این که سختی ها هستن ولی موقتی هن و ما میتونیم باهاشون کنار بیایم. امیدوار کننده است. آره. شکست ها و تجربه های سخت در واقع معلم هایی هستن که به ما یاد میدن مسیر بهتری رو بسازیم. بدون شکست امید واقعی معنا پیدا نمیکنه، چون وقتی با سختی ها روبرو میشیم و ادامه میدیم اونجاست که باور میکنیم فردا میتونه بهتر باشه. توی این مسیر ناامیدی طبیعیه، ولی تصمیم ما برای ادامه دادن یا تسلیم شدنه که تعیین کننده است. تصویر سازی آینده با امید اینجوریه که آینده رو میشه تصور کرد و این تصویر سازی به شکل عملی روی رفتار و انرژی ما تاثیر داره. وقتی ذهنمون یک تصویر مثبت از آینده داشته باشه، انگیزه پیدا میکنه که به سمتش حرکت کنیم. میریم بررسی کنیم تمرین هایی رو در این خصوص. فکر کن 5 سال دیگه کجا هستی؟ چه کاری انجام دادی؟ چه مهارتی کسب کردی؟ چه روابطی داری؟ همین تصویرسازی ذهنی امید رو زنده نگه میداره و باعث میشه حتی وقتی الان که شرایط سخته باز هم تمایل به حرکت داشته باشی. امید بدون اقدام فقط یک حسه. وقتی اقدام میکنیم اون حس تبدیل میشه به نتیجه واقعی. حتی قدم‌های کوچیک مثل یادگیری یک مهارت جدید، یک حرکت ساده در مسیر هدف یا تغییر یک عادت کوچیک باعث میشه امید ملموس و واقعی باشه. هر قدم کوچیک، هر تلاش جزئی آینده رو شکل میده و باعث میشه احساس امید قوی تر بشه. پس ترکیب امید و عمل
کلید ساختن یک آینده واقعی و مثبته. خب دوستان، رسیدیم به پایان پادکست امروزمون. امیدوارم بعد از این چند دقیقه یه ذره امید به آینده توی دلت روشن شده باشه و حس کنی که هر قدم کوچیکی که امروز برمیداری میتونه فردای بهتری برات بسازه. حتی وقتی الان که اوضاع سخت به نظر میاد، همین فکر کردن به فردا و داشتن یک نگاه امیدوارانه میتونه مسیرتو روشن‌تر کنه. اگر این پادکست برات مفید بود حتما لایک کن و تو کامنت ها بهم بگو چه چیزایی توی آینده منتظر شماست و چه کارهایی میخوای انجام بدی. یادت نره که ما رو در شبکه‌های مجازی دنبال کنی تا اپیزود بعدی از دست ندی. اینطوری هم با هم در ارتباط میمونیم و هم برای حرکت کردن به سمت فردا انگیزه بیشتری پیدا میکنیم. مرسی که امروز با من بودی. یادت باشه امید به آینده مثل یک چراغه که حتی توی تاریک ترین روزها هم میتونه راهو روشن کنه. نفس عمیق بکش، لبخند بزن و بدون که فردا منتظر چیزهای خوبه و شما بخشی از این چیزهای خوب هستین. تا اپیزود بعدی امیدوار و مثبت بمون.